شش باید قطعی هم بذارم. این اینومی عزیز دما باشم قبولش میکنم. салом тамошобинони канали RAP.TJ. ин барномаи навбати факт аст. хушхабар, акнун барои кам кардани рехтани мӯи сар ва ён ки мехоҳед мӯи сар бароред ва ён ки мехоҳед риши худро ғавз кунед ва ён ки шумо сафедчаи пӯсти бадан доред ё ин ки ягон бемории дигари пӯсти бадан доред ё ин ки мехоҳед қадди худро баланд кунед ва ён ки шумо хароб ҳастед мехоҳед фарбе шавед ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед, пас ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои софт савдо. برای خریداری کردن بر رقم‌های در اکران بوده میتونید مراجعت کنید و از نام کانال 221 سو میتونید مراجعت کنید به شما تخفیف کرده می شود. در این برنامه ما درباره ناویک گیمسی و باتل 6 با 1 گپ میزنیم. 6 با 1 شون نه ای ناویک و اثبات میکنیم که ناویک گیمسی فالشیفکای شون ام سی است. ای نیکاشون معلومه هر دشون ام سی دارن. با یک فکت دیگه شون ام سی سال 2015 یک بار رپ باز کرده و سبب باز کردنش در ناراضی بودن مادرش از رپ خونیش میبینه. ناویک هم رپ باز کرده گیای. ناویک یکم میگفت رپ از برای الله باز کردن. بس بدگیست با فکرم فقط و فقط ترسی الله مرا با همین چیز مجبور کرد. ولی بدتر باشه سببی بس کردنش در مقایسه‌شون ام سی میبینه. رپ برای چی باز کردین؟ رپ همون براجعت بوده بعد گفتم که توش تو مقصد باهونا بودم سبب هم خشید که گفتم از برای اسلامی مقصد اونجا امورا پادودار موندن توش تو که همون شب روز بسیاری و مقصد دیگه دولت ها میرفتن خرید نومی دولت ها را نمیگیریم برای شما دام پرابلم ها نشدن بودم و هم خیلی وقتی غریبی دادم هم خیلی را خیلی گویا تیار کردن که ما گویا راه معالیش کردیم پول درست مقصد چی اصلا ما هممون باید که مقصد مسلمان باشیم مومن مسلمان باشیم و هم وقت یادی خداوند باشیم نکی اوچن ای پشتی ترس بود ای صبح که روز ترس کی بود مقصد ما در توقعی بودم و 4 نفر با سر ما را که اومد ما یگون کار کردن تونستیم گفتم خب لوگین پارول کانال دادیم و چندین کار دیگه شی اونجا و چیزی که خواستم ما ویدیو کردم او زود چخچخ کردم گفتم خب یعنی که او سخنای گفته بودین از برای الله کاروچی باز کردین یا همش این همین گپورا مقصد مرا مجبور کردن توش تو بگو همین گپورا گفتم ای یک جهتی حقیقت هم داره که مقصد ما باید هممون بترسیم. شون ام سی در رپ قطعی یگون کس تا اخیرا نایستادگیه یا ای بری شون میرفتن یا شون ای بر شون میرفت. ناویک هم همین خیل درجه در بری رلیک تا اخیرا نایستادگیه. این دویم فکت بود که ناویک دوبلیکاتی شون ام سی است و آخران فکت این باتل 6 با 1 است. شون ام سی سال 2018 ویزف داده بود. ناویک ام سی باشد سال 2020. هر دوشون به اشتراکچیانی گروه خزه ویزف دادند. یا بار خودتون بینید و خلاصاتون رو برارید. چیزی میگه که نخلی اووری نبا برو 6 با 1 قطعی هم بذارم. شون ام سی سال 2015 رپ یکم بار باز کرده بود. ناویک ام سی باشه سال 2017. شون ام سی سال 2018 ویزی وی باتل 6 با 1 داده بود. ناویک ام سی باشه سال 2020. یک بار خودتون بینید و خلاصاتون رو برارید. یک پیشگویی از طرف رپ.TJ. ناویک ام سی سال 2020 ویدیو میکنم رپ باز کرده حج میرم. اکنون میگذاریم با باتل 6 با 1 ناویک ام سی. ناویک ام سی با گروه خزه 2020 ویزف داد. یعنی کارلئون، شاخر، شناپس، سیمپو، لیل وست و لونی. اگر باتل 6 با 1 شون ام سی میشید ممکن این باتل هم میشید نه که این باتل 99% گارانتیش کتی نمیشوه. فرض کردیم اگر شید چی میشوه؟ ناویک ام سی 8 باتل داره 3 تا پاراژنیا. کارلئون باشه 8 باتل داره 8 تا پابدا. شاخر 5 تا باتل داره 5 تا پابدا. همین دکاس باسای دیگراش نمیگم. اگر بالای باتلشون حساب کنیم قطعی شاخر نیچیا میبرویند 5 تای پابدا. کارلئون داداش اوچیراد نمیرسه. ناویک در همه باتلاش در برای پریونی که اندرگراوند نخونه خصوصا با گروه خزه بسیار نمیاک داده است و با پیشتر لیدر این گروه برام ویزف داده است برای باتل. ناویک همراه باتل بولند ماستر اخیران باتلشون خیلی دیرش خالی کرد و در همه جا با کارلئون برام ویزف داده است و گفته است که خزه همه را شکست داد لیکن رست نمیتونه. برای کارلئون تا بیار برای باتل تو مایدای بدو برای برام تا بیار. بعد همون باتل ناویک ایرس برآمد لند ای اولاد. ناویک با باوری در آن باتل گفته بود که گروه خزه اولاد تمام لیکن کارلئون پس از غریبی اومدنش گروه را جمع کرد. ناویک ام سی بعد ایرس پرو برآمدن پیشرویش سر کرد. ای بری رلی گرفتن دیز زدن خودش یک خایپ خوب بود برای ناویک ام سی را. نسوختم رالیک باسومی یوتیوب خرید ماشینا نکی نام فورم دیگه و چام ساری ماشینا نکی دولگا نرفت. ناویک با تمای باتل دچسبید و همه دا ویزف داد برای باتل. جانان ویزفش قبول کرد با گفتی خشون باتلشون انیقای. کارلئون باشد نگوید ناویک برای مرا سستای ما ایله نمیترسم نکی ای رایدر میترسم. Noch die Figur mit Niki Land Rider mal da wie auf mit
len nametarsim ar dagwir. لن باشد یکم بار بر ضد خزه گپ زده است. لن میگوید کالئون ما در ویزفتیا مقطعش باتل میکنم. مثلا باتل میبره قد کالئون. وقتی که ویزف ای او طرف ایمینه اینومی عزیز دما بوشم قبولش میکنم. خزه با پروژه 2020 حرکت دارن. هازی توپ در ایرپ خزه 2020 ناوی گیمسی میستن. خیلی کی سال 2016 خزه اولاد ای تیم میسودن. از بین 4 سال گذشت از خزه اولاد خزه موندو از ای تیم ناوی گیمسی. شما چی فکر داره تماشا بینا؟ با گفتی شما میشوه همی باتل یا بار با باوری گفتن که میشوه نه کی نشید. در کامنتار فکراتون ننویسین باتل میشوه یا نه. باقی سلامت باشید. اگر خواهید 20 سومونی کار کردن بر رقم‌های زیر ویدیو بودم مراجعت کنید.